با سلام. این قسمت نصب سواش یا همان صفحه چرخان که در قسمت بالا قرار میگیره و دستور گیرنده از اهرم کلکتیو و سایکلیک می باشد و قسمت های تشکیل دهنده این سواش بربرنگ، بوش آلومینیوم، پیچ موره و یه سری قطعات هست که تعدادشون به حدوداً 50 قطعه است و کروم شده و جوری ساخته شده که لرزش زیادی در کارم نداشته باشه. سلام دوستان عزیز، خوش اومدید به این قسمت. این قسمت می‌خوایم سوهاش مونتاژ و نصبش کنیم. دوستان عزیز، قبل از اینکه بخوایم بریم ادامه این برنامه رو ببینیم، لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره. ادامه این برنامه ما رو می‌کشیم به قسمت‌های مهم، قسمت‌هایی که می‌خوایم ملخ هلیکوپتر رو نصب کنیم. همراهان عزیز، تو این مرحله بیشتر نیاز داریم حمایتتون کنیم و یه شماره ما می‌ذاریم اینجا که شما با ما در ارتباط باشید. پس حمایت کنید ما را. خب دوستان، این قسمت اولیه سواشمونه که جنسش از آلومینیوم کروم شده هست و تعداد 4 عدد پیچ تو تصویر مشاهده می‌بینید پیچ 8. بروزن اون پیچ دیگه رو هم بهمون بده. پیچ 8 این قسمت میخوره برش میخوره که بعد مزاحم کار این بربرنگی نشه. نه همین خب این شاخک ها دوستان برای چیه؟ این شاخک ها بعد متصل میشه به اهرم های کلکتیو و سایکلیک که دستور به هلیکوپتر میده که به چپ و راست حرکت کنه و اندازه سواش هم خب 20 سانته، قطرش 2 سانته، اون ضخامتش بخشید و بربرنگ که هم وسط کارمون میخوره دقیقاً 11 سانت و 5 میله. چند تا سوراخ خورده اینجا که بعد تو قسمت های بعد که بخوایم سرهم کنیم اینا قشنگ مشخصه که برای چی این قسمت ها تراش خورده یا سوراخ خاری شده. این قسمت با این قسمت دقیقاً یکی، هیچ فرقی نداره. خب بریم. بله دوستان، این یه تیکه بعدیش بربرنگ ژاپنی هست، شماره 6015 که در تصویر مشاهده میکنید به این حالت قرار میگیره. دقیقاً فیت کار یعنی خلاصی نداشته باشه اصلا که موقع حرکت هلیکوپتر یا اون چرخش هیچ لرزشی تو کار ایجاد نکنه که بعد از هم بپاشه. خب بروزان قسمت بعدش دوستان ورق فلزه که با برش لیزر برش شده و بازم کروم کردیم و اینا که هم جنسش محکم‌تر باشه و هم تو کار زیباتر باشه. این به این حالت قرار میگیره. یکی دیگه هم هست، 2 تاست، یکی دیگه زیر کار قرار میگیره. اینا برای چی دوستان؟ نگه داشتن این بربرنگ ها به عهده داره که این بربرنگ از کار جدا نه. اینا باید سر جای خودشون باشه. بروزن یه اشاره یه خطی بزنیم نشانه شمیش. خب چهار پیچ رو لطفا.
موراشون مثلا موراشون هم موره شماره 8. این بی حالت صرف میشه که این بربرنگ از جا در نره. حالا یه جور تراشش بود که یه طرفش بخوام. نه خب یه بعد قطر کارم زیاد میشد و سنگی‌تر میشد. بله دوستان این مدل سواش محکم میگه طرح‌های متفاوتی داره، همین یه طرح نیست. شما تو گوگل که سرچ کنید انواع طرح‌ها براتون میاد بالا. ما ساده ترین شو در نظر گرفتیم. هم ساده تر هم چیزی که گیر ببین پیش خونید. بله نه این تنها چیزی بود که ما تو شهرمون گیر می اومد برای رواج کارمون اینا که دیگه اذیت نشیم. بله خب و دوستان قطعه بعد این قطعه است از جنس آلومینیوم سبک تراش خورده، اندازه 7 سانت و 5 میل، 2 سانت و قسمت داخلش هم 5 سانت و 5 میل. 2 تا سوراخ داره این قسمت که 2 تا پیچ ازش رد میشه که این قسمت و این تیکه را نگه میداره. یک عدد پیچ آلن این وسط خوره دوستان، اینجا مشخصه، اینجا مشخصه. این مال نگهدارنده این قطعه است که تو خود علکی سوارش کنیم بازم بیشتر براتون توضیح میدیم. همین دیگه تو تصویر داری نگاه میکنید. بعضی دوستان گفتن آقا از زاویه نزدیک فیلم بگیر که مشخص باشه به اینا. ببخشید خب این هم هست. قسمت بعد این گوییه که ما یه تکه لوله آوردیم تراش دادیم و این خود بوش هم با فشار با دستگاه پرس زدن جا که تو تصویر داریم مشاهده میکنید. یه سری شیار داره این قسمت و اندازش هم هست 8 سانت طولشه، 4 سانت دقیقاً، 4 سانت 2 میله. این قسمت گویش هم 35 میلیمتره. این سوراخش هم مال زمانی که روی شفت اصلی سوار میشه یه پیچ 6 این قسمت میخوره برای اینکه بالا پایین بشه دیگه از جا در نره که ثابت باشیم که تو تصویر دارین قشنگ مشاهده میکنین قسمت شیار خورده. این تیکه مال چی بود دوستان گفتم بهتون، قسمتی که اینجا قرار گرفته این پیچ آلنیه، این به این حالت میاد اینجا قرار میگیره که به این حالت در میاد. خب و قسمت بعدی دوستان 2 تا ورق داریم باز که بازم جنس فلز کرم شده است، یکی بالا قرار میگیره و یکی پایین، شبیه همین که این قطعه رو نگه میداره که از جا در
نره و اندازه هاش هم دقیقا 9 سانت. خود قسمتش هم میشه 2 سانت و قسمت داخلش هم میشه دقیقا 5 سانت. این حالت دوستان این قسمت قرار بگیره. یکیش هم پایین میخوره. خب دوستان قطعه بعدیمون اینه، بازم آلومینیوم ریختیگریه دوستان، سبک و ظاهری که داریم میبینیم 2 تا شاخک داره که این 2 تا بعد 2 تا از اینا این قسمت قرار میگیره و وصل میشه به هایب اصلیمون که در تصویر دارین مشاهده میکنید دوستان. به یه حالت قرار میگیره، 2 تا پیچ 5 حالت بریزم. خب یه لحظه آقا بروز، یه گریسی داریم، یه اول گریسی داریم که بعد نیاز به باشن بکنم اون تو قفسه و آخر گریسی هستون بالا پایین، نه وقت قفسه پایین. این حتما باید گریس بخوره برای نرم حرکت کردنش، یه دیگه خشک نباشه. خب همراهان عزیز، ما تونستیم این سواش رو مونتاژش کنیم، کاراش رو انجام بدیم. یه موضوع میخواستم بگم این که این سواش الان شده سواش این قطعه کلی پیچیدگی داشت تو این منطقه‌ای که ما هستیم با این امکاناتی که هست. واقعا سخته که بتونیم این قطعه رو اینجوری در بیاریم. همه نمیدونیم این چیه. یه تعداد اندکی از دوستان که کارشون تخصصشون این سواشه میدونن که ما داریم چی میکشیم و داریم چی میسازیم. و البته چیزی که تونستیم درش آوردیم. حالا شما میتونید نظرات خودتون رو برامون بفرستید، اگه کمی که از چیزی داشت درستش بکنیم. ولی فعلا ما تونستیم تا این حد که در وسعمون بود اینو به این مرحله برسونیم. آماده شد که بریم نصبش کنیم. دوستان یه موضوع که خیلی مهم بود اینه که اساتیدی که واقعا توی این حوزه فعالیت میکنن و تجربه این کار رو داشتن نظرات خوبشون به ما بگن. خیلی دوستان نظرات مهمی برای ما میفرستن که آقا اینو این کارش بکن، اونو اون کارش بکن. واقعا نمیشه، چون که امکانات نداریم. یعنی واقعا دسترسی به جای صنعتی نداره که بخوایم یه چیز اصولی در بیاریم. همین ابزارها، همین امکاناتی هم که ما الان داریم اینجوری درش آوردیم که یه نتیجه مثبتی بگیریم. بعد که تستاش رو خواستیم بگیریم، اگر که نتیجه مثبتی داشت بتونیم اون عیباشون رو برطرف کنیم. همراهمون باشید با دوست محمود گلزار که بریم این قطعه رو نصبش کنیم. دوست محمود. بله، خسته نباشید. با هم آماده که نصبش کنیم اینا. بریم بروزان. بریم. خب دوستان، همونجور که قبلا هم گفتم ببینیم این سواش رو نصب کردیم. خب داریم بریم سراغ قسمت‌های مهم، قسمت‌های ملخ که یه زینه برای ما هزینه داره و سخته برای ما بخوایم ادامهش رو پیش ببریم. تا جایی که راه داره تمام تلاشمون رو میکنیم که هرچه زودتر به مرحله مهم و حساس ملخاش رو انجام بدیم. دوست داریم که شما باز هم مثل همیشه حمایتمون کنید. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره.
و دوستان ما یه شماره برای اینکه با ما در ارتباط باشیم با داخل واتساپ میتونیم این پایین مینویسیم که شما با ما در ارتباط باشید. عزیزانی که میخوان با ما در ارتباط باشن حتما در پیام رسان واتساپ نظرات خوبشون رو برای ما ارسال کنن. با ما در ارتباط باشید. بریم سراغ ادامه کار. خب دوستان بریم برای نصبش. از این حالت یا این قسمت یه سوراخ 6 اینجا زدیم که قبلا بهتون گفتیم با یک عدد پیچ 6 این وسط قرار گرفته به این حالت که این حالت در میاد. البته قسمت پایینش دوستان ثابته، قسمت بالاش میچرخه، یعنی وقتی این به چرخه دیگه این ثابت. حالا این به حالت زاویه بهش. این مهرش هم باید حتما مهره کاسه نمکدار باشه و زیاد سفت هم نباید باشه، چون وگرنه این اگه سفت شد دیگه بالا پایین نمیشه. بعد اونجا دستور میده به اهرم کلکتیو به این حالت در میاد که پرواز کنه. و دوستان این دوتا مهره 5 که اینجا بستیم پیچ مهره، این نباید زیاد سفت بشه. اگه سفت بشه به این حالت دیگه این نمیچرخه اصلا هیچ. پس باید از مهره کاسه نمکدار استفاده کنیم که به یه حدی برسونیم دیگه آزاد باشه. که دیگه داریم میبینیم این از این قسمت. خب بروزم اون قسمت پای مشکی رو بیاد با پیچ مهره‌اش. این تا گوشه آفرین. خب دوستان این تیک فلزی که میبینید اگه بازم شما با آلومینیوم ریخته گری کنید خیلی بهتر. بازم میگم این ما نمونه اولیه‌مونه، پرواز کنه انشالله بعضی قطعات رو تعویض میکنیم برای که سبک‌تر بشه. خب مهندس اگه میشه بیا جلوتر نزدیکتر بگی که کل جزئیات مشخص باشه. چشم. اسممون بفرمایید. از آقای فیلمبردار رفت مهندس. فوق لیسانس داره، مهندس دیگه. خیلی زیاد. خب این قسمت ما قبلا 2 تا برش زدیم برای همین کار. حالا این بازم دوستان مدل های متفاوتی داره. بعضیا این قسمت نصب میشه وصل میشه با خود این، ولی این یه پوست دور شه اون اصلا نمیچرخه. با خاطری ما چون این پوست دورین قرار نگرفته بود مجبور شدیم از این روش استفاده کنیم. خب بروزم پیچ آره. خب 2 تا پیچ 8 از بالا میره بهشون. بله بله چای هم رسید. بله دوستان چای هم رسید، بریم با هم یه چای بخوریم، یه استراحت ریز کنیم و برگردیم. بفرما مهندس ناراحت نکنید. مهندس بفرما. مهندس بیا چایی میل کن بعد بریم سراغ. باشه. بیا بروزم بیا. بعد تا رسید.
از بروزم این قسمت یه مورد باید داخل قرار بگیره. این مورد باید کاسه نمکدار باشه. فعلا من میگم برای تست و اینا بعد تعویض بشه. خب نه نه این یه مورد دیگه اینجا بسته میشه. خب این چی کار میکنه؟ این کار این تکه از کارمون این باید ثابت باشه. به خاطر همین اینو ما زدیم اینجا برای نگه دارندش. بعضی حال بهش میگن حالا قیچی مثلا سواش. این دیگه ثابته، فقط بی حالت میشه. این قسمت بالاشه که داره میچرخه، این ثابت. حالا اینی که ما بی حالت درست کردیم مال این قسمت جلویی که دستور بهش میده که هلیکوپتر به جلو یا عقب کشیده. بله آماده نمیشه. مورد 3 تا مورد 8 تا لطف کنیم. این قسمت ببینم تو این جعبه سفیده رو بیا وسطی که درش باشه بیا بذاریم. دوستان بربرنگ های مفصلیه. شما میتونید ما یکی 8 گذاشتم یکی 6 شما میتونید دوتاش 8 بذارید. فرقی نداره. بین حالت میاد اینجا. آقا برای ادامه تصویر زدی جان مورش رو ببند بسی موره که بدارم یکم میاد ببند. نه برسون کف یکم آزاد باش بروزم آزاد اینا بعد موره کاسه نمکدار بسی میشه دوستان. موره ها هم اینا آچار ورده میسرش؟ نه کارت کن بچه گماشن رو مهندس تقصیر منه. خب بروزم. خب دوستان اگه تا اینجا رو دوست داشتید با لایک و کامنت و سابسکرایب چه بکنید؟ حمایت خسته نباشید. حالا رحمین کامل نه همه چی اینو این قسمت هم میذارم آقا برس بذار کسی کار باید نداره. نمان نه 8 از ما چه ماتم؟ خب تمومه؟ هیچی نرسید نه برو یه لحظه. بی حالت وقتی بالا پایین میشه هلیکوپتر از زمین کنده میشه و بالا میره. بی حالت چپ راست عقب جلو. نه دست برم رو بودش نیاز با لیلا ولی اینو بعد با تنظیم میشه ریگلار میشه. بروزن این قسمت ما با اینو باید این بی حالت بیاریم پایین ثابت سفت بشه تنظیم. بعد این قسمت هاش هم تنظیم کنیم که دقیق باشه. میدونی چیه؟ ها داره یاد میگه. یه مورد بعد مورد بعد مهندس آرمی یوتیوب هم بگیر ببین زیبا شده یا نه. اینه من خودم در آوردم. ماشاءالله آقا محمود شما کلا هنرمندی.
این که میبینی مثلا عبدالوی زیاد بازی نداره اینا، من باید حتما اینجا ریلاژش کنم که بازی داشته باشه که اون قسمت. خب این قسمت اینا رو سیف کردیم؟ آره. نواسه اون هم باش شد باشه ولی که صرف نکرد. نه این راست. خب خوبه. حالا بعد تنظیم باشه دقیق و راحت تر. این رسما چون میذاره خسته نباشید. ممنون. این واقعا قطعه پیچیده دوست. باید کارایش دقیق باشه که خب دوستان این قسمتش هم دیگه تموم شد، نصب شد. درسته یه ذره دیگه کار داره، خود دوست محمود ریگلاژش میکنه. ممنون از اینکه ما رو تحمل میکنید، نگاه میکنید و حمایت میکنید. به امید دیدار.